خشيه بلا باش دست باش آقا آقا خب بینندگان از تقریبا یکی دو ساعت پیش یه سری صداهایی از داخل جنگل میاد که انگار مسعود شوهر دوم زهرا داره تقاضای کمک میکنه. ما هم الان اینجا موندیم. زهرا خانم خیلی بی‌تا و بی‌قراره، میخواد بره به سمت جنگل، اما من باهاش صحبت کردم که فعلا این کار انجام نده. زهرا خانم نیبو بره، شاید تله گذاشته اون سیمون، شاید تله بو بخوان اصلا تونه دستگیر کنه. خب صدا درستی ها، من صدا اشنفتم دونم صدا اشنفتم، ولی نیبو الان هیچ کاری انجام بی. ممکنه تله بو بخوان دوتامونو بچشونن داخل جنگل دوباره مثل آقای اپراتور، مثل دفعه قبلی که خطا دوزیه همون بلان سام بیار. نیبو خطا خطا نبره، اما ایبو مو برن ولی نیبو تو تنا بره. نه اصلا هیچ راهی ناره زهرا خانم، هیچ راهی ناره. نیبو هیچ نگران نبود. الان با پلیس تماس گرفتم، حالا یه بار دم باش تماسی گرفتم، اونم میگه تو بگم سریعتر بیان. ها تو زهرا خب مسعود خود داخل زندانه، چطور ممکن مسعود ما بوی رو من بو رفته اون داخل زندان دوزیابونش زندان خب 20 سالگی نیبو یه نفر به دزدی. زهرا یکم فکر کن. هیچ که نیست، مطمئنم تله نانه، مطمئنم تله نانه. حالا تا ما با آقا تا ما یه بار زنگ بزنم جناب سروان، همون جناب سروان که مسعود پرونده تا اون میگه چه همینقدر بی‌تابی نکن، اینقدر بی‌قراری نکن. ظالم رو دوباره اتفاق بیفتاد، دوباره یه چی به خاطر بلای سرشون. الو سلام. سلام علیکم. الو زهرا صبر کن. سلام جناب سروان. سلام خوبی سلامتی؟ بگم او دو موردی پرونده آدم رو با یه اپراتور و او زهرا تقریبا از ساعت 6 صبح یه سری صدای داخل جنگل یا هم جنگل بالا کلبه زهرا که یه نفر داره درخواست کمکی کنه، بعد صداش هم زهرا خیلی شبیه صدا مسعوده، شوهر دومش داخل زندان بی. الان هم داره خیلی بی‌تابی و بیقراری کنه. خواب رو داخل جنگل ما اجازه داشت نیام، میگم ممکنه تله آبون سیمون بخوام بچشونمون داخل جنگل دوباره همون کاری نه که سر اپراتور خودت برند دوباره همون کار انجام بده. نه اصلا به هیچ وجه جای نمید. فقط الان خب با یه نیروی بردارو میام میشه، اصلا به هیچ وجه جای نمید تا خب بیام باشه ما اجازه نیام زهرا خانم رو داخل جنگل، ولی بی زحمت شما یه چند سریعتر بیاین چون خیلی بی‌تابی قرار. من همیشه گفتم مسعود خود داخل زندانه، چطور امکان داره اومده بود داخل جنگل. باش ممنون، خداحافظ. البته یه احتمال هست زهرا خانم، یه احتمال هست او خواهر نامزد صاحب مسعود بیچه که خواهرم مسعود آزاد کنه، شاید مثلا رفته و مسعود آزاد کرده و آورده بوش، حالا به خاطر که مثلا تونه اذیت کنه یا مثلا تونه شاید علیه بلایی به خاطر مسعود بیاره. این احتمال این بود در نظر بگیر. ولی خب نه، خب من جناب سروان که هیچ اقدامی انجام نمیده، اصلا به سمت جنگل نرین تا خون بیا. خدا باید صبر کنیم تا بیا نی بخور. زهرا خانم نیبو اصلا هیچ راهی نهاره. ما با جناب سروان صحبت کردیم، اگه خدای نکنه اتفاقی بس اوسته هیچ مسئولیت دیگر گردن نگیره. خدا وقتی پلیس خب نیبو ما وظیفه اینه که تو حمایت کنم و تو مراقبت کنم. اصلا ما برم داخل جنگل یعنی یه بلا سرمو بیارم بهتر از اینه که بخوام یه بلا سر کنم. نه آقا اپراتوریتونو بیامش گردن منی. خب آقا اپراتور یه وظیفه اینه بر دوشی رو یه وظیفه اینه قبول کنی، وظیفه‌ش انجام ده. تو صورتش زنه خراب بود، تو وظیفه داره. خدا تصمیم گیروبی و تو حمایت کنه، تصمیم گیروبی که مسئولیت بر دوش بگیره. نیبو زهرا خانم خب تا الان گذارم یه زمو احتمالی که بعد گفتم 1% همچه احتمالی بده. اصلا تو دنی خوابه فیلم همجوری سیچه نه یا هیچ بلای سرمون یاره.
تو الان دو تا بچه داری، تو دو تا بچه داری، ما زن نارم، خب بچه هم نارم، من میخوام تنهایم و خانواده من خوشون در جریانن که یا با تو فیلم میگیرم، واقعا حمایت میکنن، میگن هر کمکی که میتونیش انجام بده. ولی تو الان دو تا بچه داری، بی خود و بی زد نباید بری داخل جنگ از زهرا. من میخوام یه چیزی دوباره مشکلش پیش بیاد. هیچ مشکلی پیش نه، اگه ما از طریق قانون اقدام کنیم هیچ مشکلی پیش نیاد. الان دونی چقدر خوب ناراحتون، چقدر پراتریتون رو به قضا خب میگم تو ناراحت نیستی، ناراحتی درسته، ولی خب محل ما با پلیس تماس نگیری. خود چه کاری ما بیگودار و بی جهت بزنیم به جنگل؟ نه صبر کنی پلیس بیا، با پلیس بریم. اصلا گیریم مسعود بود معتبره میتونیم چی کارش انجام بدیم؟ نه اصلا تو بره. منیرم ما هیچ وقت نویل نکنم برم. منتها زمانی که او آقای اپراتور که به سرموم خوبه و بخوابی آب تو فیلم بگیره، ما این مسئولیت قبول کردم، هیچ وقت هم ولید نکنم، مطمئن. زهرا خانم آروم بو اصابی چند نخوردم حالم به دونم قبول دارم، میخوام من همیره بیام. خب ما هم صدا نشنفتم، نگم که نشنفتم. اصلا محسودان چی نبود، یه چی ده نکنه و یه چی نه بلای ساشو بردنه. خب یکی اون بلای ساشو بردن و محتوز هیچ ربطی ناره، چیکار به ما داره؟ ما اگه شاید مسعود و بخاطر مسعود دیگه من دیگه یکی ده شاید خیلی اصلا با هم مشکل دارن، شاید تو اون یه کاری انجام داد. نه مسعود خود داخل زندان میشه. نه تیگو صدا شبیه مسعود جان دمون. سلام سلام. صدا از این بالا خیلی الان نزدیک یه ساعت بیشتر صدایا، همش درخواست کمک میکنه. خب ما شوهر صاحبش داخل زندان نگه. او شوهر دومش مسعود داخل زندانه، ولی خب زهرا خانم خوشی گفت صداش خیلی شبیه صدا مسعود. من همش میگم شب خان غافلگیر تو کن شاید تله نباشه. من الان نزدیک 10 دقیقه یعنی 2 ساعت هم لب زیاده دارم باهاش صحبت کنم چی کار انجام نه بتا جناب سلام. زندان خیلی دوری الکی نشه شاید در رو بیارن بچه ها جبیمه ای مستقیمیت خود میومای بالا. خب نه یه احتمال مدان جناب سلام، البته احتمالش در حد خیلی کمه. او خواهر نامزد سابق مسعود که آوردی بار امیر خود تردشی سی وای گفت و زهرا گفت که میخوام برم مسعود آزاد کنم. حالا ما اگه شاید رفته و آزادش کرده و بعد به خاطر اینکه بخواد زهرا اذیت کنه مثلا او چند نفر فرستا و یه بلای سرش بیاره. شماره چیزی به اون مسعود داریم باش تماس بگیریم. نه داخل زندانم خبر باد خوش تماس بگیر، ما نمیتونیم تماس بگیریم. شاید احتمال دیدین شاید آزاد بود. خب شاید او خانم رفته و آزادش کرده و ما نونیم. او خانم که خواهم برم آزادش. نه زنگ نزدم شمارش. خدا شاد بیم خدا وقتی طرف یاد شما فقط زیاد بدونه هم موقت جواز خدا صدا بالای من جناب سلام. فقط یکم آروم‌تر صحبت کنیم. جنگل واقعا بزرگه. خیلی صدا ضعیفی بید جناب سروان. اولش یکم صدا واضح تر بید بعد یواش. خیلی از ساعت 6 صبح تا الان صدایا. نه اومده از اون آخرین باری که خود تقدشی سید نوم. من شاید نبیرم. ها دوش خونه پیرزنی کار کرده، پیرزن شد جا مکانش. قبلی نمی‌مونم. زهرا خانم دیر نبود زیاد.
زهرا خانم به ما جدا نبود اصلا. برای هر جایی که دیگه صدای آیتی ها باش برم من پیداش کنیم من میترم وای کارت به نام مسعوده، نوشته مسعود خالدی ماموری. این تو امکان داره کارت مسعود ما داخل جنگل؟ مسعود اصلا خوش داخل زندان، کارت سیستم داخل جنگل. جناب سروان کارت به نام مسعوده، حالا چی کنیم؟ حالا با چیکار کنیم جناب سروان؟ وای خدا، ما زهرا خانم صدا کنم منم این کارت مسعودش ناسه یا نه. زهرا زهرا کورنی اول یه دقیقه بیا جناب سروان یه کارت بانکی پیدا کرده. یه دقیقه بیا ببین اصلا این اسمی که سرشه ارتباطی با مسعود داری یا نه. چند سریعتر بیا. فقط باید دست جناب سروان اصلا دستش نزنی. تو باید یه پلاستیکی چیزی پیدا کنیم داخل پلاستیک. کارت سرش نوشته مسعود خالدی ماموری. بنام حالا خوشه یا کارت بیرون. بیا نگران نبو زهرا، شاید مسعود نبو، شاید مسعود نبو، این بانجی این قصه شاید مسعود نبو. زهرا خانم نگران نبو، شاید مسعود نبو، خشه یه بلای ساشو شاید مسعود نبو، نگران نبو. البته با جناب سروان برای بینه چی کنیم. جناب سروان رای پلاستیکی بیاره بینش داخل پلاستیک برش. میشناسی صاحب کارت ها؟ باشه برای باید حالا هرچی مشکوک جناب سروان زهرا خانم میگه صدا از او بری ها، دوبارش بریم سری. زهرا تو دنبالی ما بیا، زیاد دیر نبود. بیا دقیقا کوری به چه صدا نشنفتی زهرا. زهرا سلام یه لحظه صبر کن تا بیا میریم کود سمت بی. زهرا خانم یه لحظه بیا. کو قسمت ویسه بیچی که صدا نشنفت. خود تو بشینم ایرانی خوابیه بالا او سمت بشین. او هیچی هم با خواب نبردم. بشین استراحت کن زهرا، یکم بشین استراحت کن. ها؟ مطمئنی زهرا تو صدایش نفیدی؟ نه او صدا نه، خب هم ایشنفتم صدا اولی که خیلی ذره بس می، ولی بعدش یه صدا ضعیفی ایشنفتم، اما بعدش در نیام هیچ صدایی. سر کارت تو نمیشه بیشتر کن
اسم چه کار نوشته؟ نه دست نزنیش اون بالا از دوی خب بیا نوشته ما پرنده داریم الکی نیبوی بدیم الان ما این نزدیکی مستقیم ما سودانه نیستیم آن شاید تمام داریم ما داریم پرنده پیدا کنیم اگر چیزی این وقتی هم مدرس اینه صدای که نگه بزنیم و زنگی داری گردیم بکن تمام زینه خانم چطور ما سودانه نیستیم میگم مطمئن سای من میرو صدایش بزن اصلا من امو چی گوشی وار دوم نون مسعود حداقل باید جواب بده مسعود اگه گوشت دامه مطمئنم نیبو خانم اینطوری نیبوی ما باید دارم پرنده داریم باید بریم حالا چی خیلی آجیه سر الان من 2 ساعتی مایی رو بیستیم اصلا نه قایپراتو قضا خواندم ما اصلا حال موزیا خونیم خواهی دونام من خانم گوی ایله چی ما رو بیسته بوم نسته بونم خریم هیچ کاری اینه کار مبرسیم خواهی هم نیبوی ما ایله چی طبقیت مدرکی بمیرونه بگردیم الان ما فقط یک کارت بانکی پیدا کردیم هم زنجل 1000 نفری های را شاید کار بانکی سسته بود من خواستم گویی فرد نیشناسم صاحب کار به ما که بریمش ولی خوب تو اصلا این قبل که قضه ناید زنجل رفت آمد زیاد الان ما با تومیم صداش بزن اگه جواب دام مسعود آقا پراتر اصلاحش من مده چی گم خانم آقا اپراتور ایما آشگون الان تو 100 متر 200 متر زنگلش اصلا اینکه باید جدهش بود آخه میتونی یه چی به این زنگله بگردیم خانم کار داریم زاید هم پرنده داریم باید بریم خب نیگو خانم الان ما هیچ مدرک چی نداریم چطور برای دینش بگردیم الان تو مثلا 200 متر 2 متر دست داری دقیق اشکال نداره تو بیا دقیق داشتن نشونی ما بید من نیگو تو یه دفعه گو اورو یه دفعه گو اورو نه سه من دومه آقا پراتر ندیش می بیام بالا نه کوتاه من میگم جنگل ضعیف صدا ضعیف اصلا شاید دتای با هم صحبت کنیم یکی باید جدش کنیم ما بخاطر یه میتونیم اگه زای دقیق دونی بیا نشونی ما به تبره میگردیم ما زایدن پرنده خانم ما میتونیم اگه چیز مدرکی نیست خانم القرار یه چیز زنگ بزنیم بگو یا صدای ما کمه ما بیام بگردیم خیلی تاریخ نیبو مطمئنم سای ما زارا خانم ممکنه اون صدا از طرف مسعود نبود امکان داره اصلا یه تلش گذاشته اون سیمو شاید بخوام با این تله راحت همتونه همونه دوتامونه دوباره بدوزدن بعدش گو صدا ضعیفی قرار ما این کارتایی بریم ولی خود زنجل رفت آمد زیاد خواستن گو اسمش نونو شاید اصلا ما یه غریبه ای بخواد خواده ما نیگو جناب سلام شما بالاخره وظیفتون انجام میدین درسته ما قبول داریم ولی خب این خانم هم الکی نیگو ما هم صداهان صبح هم شنفتم الان شاید الان صدایی نیا ولی خب ما هم صداهان اشنفتم زهرا خانم بلنده بود زهرا خانم بلنده بود تا بریم زهرا خانم میگویی بشینی خود سنو دونم الان حالت خیلی بده من مطمئنم سایه نفدیمه ما با مدرج کافین داشته بودیم خواهی ما زهرا خانم بلنده بود تا بریم حالت بده بودیم ما وظیفه خمونه بگیم و حال بد رسیده خانم اگه جای دقیق دونی آقا ما در خدمت ما همه خدا مزیدتری پرنده نتموم کنیم میگون یه سای من بیا تا بگردیم تا خدا میبینه حالی به طبعه دقیقه بگردیم به اونش وقت خانم بلنده دقیقه بگردیم حالی که بکر نهید این بگرم گفتی حالی بود دقیقه سوام
دخترم اون نزم می بودم اون زب با مخمم با خدا و خواهم این پرنده نزیده است همون برای افراد دستور کنیم بودم ولی خب قرار نیست با هر صدایی ما بیان برینده بجرده صدایی که مطمئنم نیست فقط یه صدای دیگه که داخل کومه الان یه نفر موره با اجاق فردی جای صدا جناب سران این زهرا خانم میگه بالاتر صدایی ها. حالا شما که این همه دارین مسئولیتتون رو به خوبی انجام میدین زهران هم از شرکت تردید درولین بنده خدا نه عملا خیلی ناراحته بالاخره کارت مسئول پیدا کرده و کارت اصلا خیلی جای تعجب دارش و این کارت میره داخل جنگل بیا بالا تراکتور بیا جناب سران یه نفر با الاغ و بالایه از همین آقا بپرس شاید اطلاع داشته بود تو به این جاده ردوی نه یکی صدایی یه چیکنه بود که مجایت نیونه و همین رای که کدنومه هیچ مورد مشکل جمع مسیر نه باش دست بخش بیا بالا آقا اپراتور تن شاده آقا مگه ما خیلی تالر و جاده همه ردیم و این صدای نیست خانم میگم ما جناب سران حالا شما کمک کنین تا زهرا خانم بالاخره این شکلی که داره برطرف بود صدا اینه که زهرا خانم میگه مخوام اول صبح خیلی ایشنفتم اون صدا البته الان صدا خیلی ضعیفه مخوام الان از وقتی که شما من در صدا رو به خوبی احساس نکردم ولی خب زهرا خانم میگه صدا هم دارم متوجه ای بود اینگاه یه نفر اون جناب سلمان سنه جناب سلمان چیه؟ آقا بده کیه جناب سلمان جناب سلمان آقا بگو تا مزنجم اونجا آقا تو کوه؟ آقا الو سرکار شکش به سرکار نبضشو بگی بین اصلا نبضش زنی یا نه سرکار سریعتر نیروتون رو اعزام کنید باشه مسئول بود خدایا سرباز نبضشو بگه خانم سرکار نبض داره؟ خانم بلنده بود خانم باید نشناسایی کنید زهرا خانم بلنده و بیا خانم نیترما بیان توی ما با همونه چی هست زیدتر برش رسیدهی کنی بلنده بود خب اونا سنه سخت زهرا ما خانم باید بفهمیم یه چیه خب باید بیایی بیا خانم بیا حالا حتی اگه خدای نکرده ای آقا مسعودانی باید یه شناساییش تا کنی آخرش ما بفهمیم یه چیه قرار نیست تخصصی همه چی گاهیدون بده بیا خانم بیا رو باید شناساییش کنی ازا پوش بویه خانم قرار نیست حالا خشم ما یه صاحب ایستیم چی رو ما باید بفهمیم یه دردا چی کارده فرنده نه انجام بید بیا رو جناب سرمان یه کاری انجام به سری تماس بگی با اورژانس جناب سرمان بنده خدا ممکنه حل آقای لحظه اپراتور دور بمیره جناب سرمان تنفسش بید خان جریوه نیش نوستیش ها نه یا خانم نبضش باز ایسته با حتما اورژانس بیاد اورژانس که اینش که سر دست سر مثلا خوب اینش که نوبردیشان
خدا را شکر انگار زهرا شناساییش مسعود نیست و خدایا شکرت خدایا شکرت زهرا خانم شناساییش انگار مسعود نیست و زهرا خانم هم خیلی خیلی خوبی کمک های پزشکی انجام ده هم خیلی خوب شکرش وارد که همین که داره تنفس دهان به دهان انجام دستش تا ببینیم حالش بهتری بود یا نه تا اورژانس بخواد به آقای جناب سروان با پلیس تماس گیرو و فقط بندازین استک دست چپش تا مامورین اورژانس برسن تیتو بوسر دست همینطوری اینش کنیم تا اورژانس بیاد سرباز رو مواظب بمونم مورد مشکوک اصلا اینو یا نه الان اورژانس یا زنگ از اینا سریعتر بیا اگه دی اومدی پایین خود برو بیاش باید خدا کنه بلای سرش نیاد که نظر خانم خیلی داغونه بود تا کنه بلای سرش نیاد با ما خرچه دیده بابا جناب سروان اطراف خیلی خوب بگرد جناب سروان ممکنه الان همین اطراف اون زیاد از محیط دیر نو بیابون یعنی هرچی بلا و آسیب باید بیاد دقیقا همین داخل زنگت جایی که زهرا زندگی کنه اطراف نیست و بیا اطراف بیا خدایا یه کاری کنی زهرا رنگ آرامش هم بوینه یه روزی بود که دیگه هیچ وقت اتفاق حادثه‌ای بلایی سیش پیش نیاد اون هر روز یه اتفاق جدید یه حادثه جدید یه بلای جدید باز سرشون تا اورژانس یا خواهمات بیشتری دست بردم از تنفس نمیم آقا بایستی تا اورژانس بیام مانده بیشتری کاری دست بردم شد جوی سرباز شد جوی زنجان اورژانس که شد بینه احتمال داره به هوش بیاد زهرا خانم به یکم حالش بهتره بی زهرا خانم سرباز اگر نبزش زنه شد بهش احتمال داره به هوش بیاد شد بهش خب شوک بهش که احتمال داره به هوش بیاد نبزش خب نه که میزنه که اگه ضعیفه شوک بهش احتمال داره به هوش بیاد 2 1 2 3 4 1 2 یه چند تا تنفس دهان به دهان به زهرا خانم شاید بهتره بود آقا بهتره بیدی او نورین تایی تو؟ نه هیچی نوردم اصلا آقا تا که میینش کنی منو بلند بشنی کنی اونقدر پیش پشت بیا پشت سرش بس نه سایم بهتر میرو بشین اجید تا که این کنی آقا حالت خوبه؟ آقا بهتره بیدی؟ آقا چه اتفاق از دونی تو میرو؟ ها؟ انتقام ما یه چیه بلای ستا برده مثلا سال داشت پرسون از این میگفت
آپراتور ولی از دوربین قطع کرد چند دقیقه تا یه بهتره و بوس اشکال ناره کار جناب سروان این مامورین اورژانس ده کی رسن؟ بنده خدا به کمک سری نیاز داره. حالا درسته یکم حالش بهتره بود ولی خب بازم باید خیلی سریعتر بهش رسیدگی بود. برحال وقتی یه چیزی خانم تونه پیدا چه یه صدای بالای ما دنبال یه چیده میده یه صدای ضعیفی بالای ما مهم دنبال چیده بجای اینگه نام شوه باید نام سنه ما دنبال چیده بجای این تونه پیدا چه بهتره و بیدی آقا انتقام و چی و چه این کارتی کنه حالا پیدا بیدش انتقام و چی و چه و چی قصد داره به انتقام آقا این سوالتی پرسان چطور میرو تا قبل یکی اتفاق هم بیفتی چه یاد نی خب چطور انتقام و یاد من نگویی چی یادان چطور یاد یه چیزه تو چه انتقام نیخواد آقا به نفت هرچی دونیستی ما بگوی تو بگو نیخواه انتقام چی ما خودمون دستگیر شد کنی اگه کسی به جای سفر پس چطور گو انتقام آقا اگه چیزی دونیستی ما بگو به نفته ما خودمون دستگیر شد کنی تو نیخواه انتقام بگی تو فقط سیما زیدی ما جناب سروان خیلی داخل جیبش رو نگاه کنی ببینی مدرک که چیزی پیدا کنی یا نه. ساده آب کنی اصلا گاهی هزیون میگو شاید حالش کامل نومه مسترده خود با اورژانس بیا قشن حالش درست آسرم شاید اگه جستجوش کنیم بتونیم یه مدرک یه کارت شناسایی یه چیزی بهش پیدا کنیم. یا آقا با حتما اورژانس بهتون آقا چطور میرو چطور یه اتفاق سید بر اصلا ایرو چی کنی ها خانم چه یه چی کاملی سیما بگو معلوم تا کلمه کی انتقام خانم خب زهرا خانم خدا را شکر که یه آقا مسعود نیست. حالا درست کارتش داخل زنگل پیدا به کارت بانکش ولی خب یه آقا خودشناسایی شردی مسعود نیست. حالا آدم اینقدر ناراحت نبود اینقدر خود فشار نیاد. آقا صاحبی کارتش نوزی مهین حسابی میداسی کارت آبه بانک خانم بگم صاحبی کارتش نوزیانه آقا خانم خانم نه خانم خود خانم تو یا کارتش الان رو چی کنی؟ ده حتما مزیبش بوده به خود بیکار شاید چی خواست اخوزیش کنه شاید چی خواست با هیچی سیمانی آقا اگه انتقام خانم دو تا کلمه کدنه آقا نونی تو میرو اصلا ایرو چی کنی داخلی زنگی اکورو بی داخل شهر خیلی چیزی ترتونه داخل همون شهر زخم بیاره بودی بچه اگه چی بدهی که کار تو تنی بسوره که بیایی این ما بیاییم بینیم حالش خونیه جناب سروان مامورین اورژانس هم اگه برسن از میتونه بیان تا ای بالا اگه امکانش هست تا با او سرکار 3 نفری کمک کنیم ببریمش پایین. آب لنده بود آنو اینا بگه زهرا خانم تو مدارک جناب سروان رو بگه تا جناب سروان کمک کنه ببریمش پایین. آیا اپراتور تو با خانم یا واسه بنده خدا انگاری اصلا نیتر قشنگ را بره یکم آن داخل کجا تو با حرف میزنی آها مطابق این شما دومه او این بیمه دا اورژانس هم کنی
روشنته باش آقا خفابی صورت بس الان باز کش وقت کنیم خوشیگه نیخوام فیلمه نیخوام اینو ضعف دارم نه اینو ضعف دارم جناب سلام به نظر ما جیبش جستجو کن شاید بتونیم یه چیزی پیدا کنیم، یه مدرک شناسایی، یه چیزی که به درد بخوره بتونیم از اون طریق بفهمیم کی شخص کیه. نونی از همونتون کورونه فقط پلیسی میخواب سکنی زیبالت آقا هونتون کورونه یعنی هیچان نوری زندگی کنی؟ آقا اگه خیلی بفهمی کی پلیان افتاد ورده ما باید دستگیر شدیم میخواهید آن چیز به درد بخوری ده خود نوری تو به دردی ما بخواد زیستت نخیفتی ما سلام همه جاش قشنگ جستجو کنه چی بینی آنه کارتی کارت ملی شناسنامه اینه هیچ میزی بهش ناره مثلا خودتان یه بار بگردش قشنگ. سرباز نگاه چیه منه اگر چیز بندی های چیه بندش هفتی بیار شده دست خوش آقا این کلید مال چنه آقا این کلید مال چنه نونم یه دونه کلید داخل زیبه آقا هر چی دونی به ایما بگو کلید گونته تو خیلی نانم کرو زندگی کن عشق سرباز کنه جناب سرامنده خدا نگاه اصلا خیلی داره هزیونه دون معلومه حالش خیلی بده مثلا هر سوالی که توش پرسی چیزی بی ربطی دیگه جناب سرام آی ما سیخته خیلی نزاد داشته میگه نبر اینو چی کشه آی ما پیزی یا آقا بیارو آقا بیا ارجان هم بیار کنیم نمونه بودی که نیقه آقا بیار خواستان سیما بگو چی گو آقا ایزا همین چی گو مشاقص ها داره چی گو بیا آقا داره خانم خدا رو شد که این شخص مسئول نیست. خیالمون راحت و خیلی واقعا فشار سر مونده و اگه خدایی نکرد این شخص مسئول بود زهرا دوباره با یه اتفاق زده بزرگ و باز دوباره از حالش از این چیزی که حس خیلی بدتری بود.